یکی از مسائل مهم همان مسئله وضو گرفتن هست و اختلافی که میان اهل سنت و تشیع وجود دارد. از آیه 6 سوره مائده در حقیقت ای به دست می آید که با استناد از این آیه اهل تشیع و شیعان به این معتقد هستند که ما باید پاها را مسح بکنیم، ولی اهل سنت با استدلال از همین آیه و احادیث مشهوری که وجود داره به این معتقد هستند که نه، ما پاها را باید بشوییم. امروز میریم آیه را بررسی میکنیم و میبینیم که اصل قضیه چه است. آیا به عنوان یک کسی که نه طرف اهل سنت را بگیره و نه اهل تشیع را و نه هیچ فرقه را، اگر فقط به قرآن نگاه بکنیم و این حکم را بخوایم از قرآن استخراج بکنیم، به این میرسیم که ما باید پاها را بشوریم یا باید که پاها را مسح بکنیم. بریم روی آیه 6 سوره مائده هست. الله متعال میفرماید یا ایها الذین آمنوا، ای کسانی که ایمان آورده اید، اذا قمتم الی الصلاة، وقتی که شما برخیستید برای نماز، فغسلوا وجوهکم، پس بشویید روحایتان را. شما وقتی به نماز خواندن میخیزید، روحایتان را باید بشویید. و ایدیکم، و همچنان دستانتان را، الی المرافق، تا مرفق ها، یا کجا؟ یا هم آرنج ها. پس این شد که شما روحایتان را فغسلو بکنید، بشویید روحایتان را، و ایدیکم، و دستانتان را بشویید تا کجا؟ تا آرنج ها. دو دانه چیز توفیرن آنچه قرآن دستور میده یادتان باشه که او را ما برش میگیم فرض. پس قبل از نماز دو دانه چیز فرض شد. اول شستن رو، دوم شستن دست تا آرنج. اینا فرض شد بعد از نماز. وامسحوا، و شما مسح بکنید، به رؤوسکم، به سرهایتان. سومین چیزی که فرض میشه همون مسح به سر هست. در وضوع 6 سوره مائده میگه که بر سرتان مسح بکنید. قبول شد. و چیز دیگه که میگه این هست که و ارجلکم، و با پاهایتان مسح بکنید به سرهایتان. و میاره و ارجلکم و پاهایتان، یعنی به پاهایتان از نظر کلام عربی و گرامر عربی اینجا ارجلکم یا عطف هست بالای وامسحوا که شما پاهایتان را مسح بکنید، یا هم عطف هست بالای فغسلوا یعنی پاهایتان را بشویید. اینجا در حقیقت دو دانه ایده به میان میآید. یک ایده ای هست که این ارجلکمی که است ای مربوط میشه به فغسلوا، یعنی مربوط میشه به غسل یا اغسلوا به معنای شستن، یا هم این ارجلکم مربوط میشه به وامسحوا یعنی به معنای مسح کردن. حالا در گرامر زبان عربی ما یک بحث داریم که میگیم عطف. حالا این یا بالای وامسحوا مسح هست عطف شده این ارجلکم، یا بالای فغسلوا بالای شستن. ما میگیم که اگر این ارجلکم بالای وامسحوا عطف شده و گفت پاهایتان را بشورید، خیلی از اهل تشیع به همین معتقد هستند که چون ارجلکم بعد از وامسحوا آمده و عطفش بالای وامسحوا است، پس شما باید با پاهایتان مسح بکنید. بعد اهل سنت به این معتقد هستند که ارجلکم چون پا هست و پا نیاز داره به شستن، نه این عطف به فغسلوا هست، باید که شما بشویید. خب حالا ما از هر دوش میخوایم شما دلیلتون رو بیارین. اهل تشیع میگن برادر دلیل ما این هست که ارجلکم یعنی پاها بعد از مسح آمده. خب ما میگیم قبول. اهل سنت رو میگیم شما دلیلتون رو بیارین. اونا میرن دلیل میارن از
گراماتیک از گرامر دلیل میارن. من دلیل موثقی که از گراماتیک میاره از گرامر زبان عربی براتون میگم. میگن اگر اینجا قسمت دوم کلمه ما کسره داشته باشد، باید قسمت دوم کلمات بعدی ما که بالای از این عطف است که این فعل میشه و این مفعول میشه باید کسره نداشته باشد، بلکه باید فتحه داشته باشد. کسره یعنی این زیر سین که هست و های این که سر داره و یای این که سر داره، این میگن فتحه، اونم یک کسره. پس چون جیم اینجا قسمت دوم ارجلکم هم لام فتحه داره، پس بنابراین میگه ارجلکم عطف میشه بالای فغسلو، پس شما باید پایتون رو بوشید. ولی اهل تشیع میگن نه، باید پایتون رو مسح کنید. ولی میبینیم که اهل تشیع گپشون استدلالشون ضعیف است، چون در ومسحو وقتی میبینیم که سین فتحه گرفته، یعنی فعل وقتی فتحه میگیرد مفعول باید که کسره بگیرد و سین کسره گرفته، تمام. پس تنها این به رؤوسکم میتونه به این عطف شد و ارجلکم به این عطف شده نمیتونه، چون ارجلکم مثل خود ومسحو باید مثلش نمی بود، خلاف جید، یعنی این لام فتحش کسره میشد، اینجا در زیر می بود، باز میشد که ما بگوییم که باید مسح شود. فقط سر گفته شده و مسح شود. خب حالا با سوال میکنه تشو میگه نه، اگر گفته باشد که پای را بشویید، چرا بعد از دست نیاورد اینجا پاره؟ خب وقتی گفته بود بشورید، روی چان را بشویید، دستتان را بشویید، پای چان را بشویید، باز میرفت سر میرفت مسح کنید، تمام. ما دلیل ایرم داریم. دلیلش این هست که اهل سنت میگن و خیلی از علمایی را قبول دارن، این هست میگیم که به دلیل ای که ما ترتیب را قرآن در نظر گرفته و ای از اعجاز قرآن هست و ای از عظمت‌های قرآن هست که به شکل کدگذاری بعضی جای حرف میزنه و ترتیب را در نظر گرفته که شما اگر مثلا بعد از شستن رو و دست پاره می آورد، شما باید بعد از شستن رو و دستتان پاره می شستین دیگه. نه، شما بعد از شستن رو و دستتان میرین سر مسح میکنین، باز پاره میشین، به خاطری که ترتیب در نظر گرفته باشه به این شکل آورده شه که تا حد زیاد، یعنی تا حدود 90% بیشتر اهل سنت قولشان مستحکمتر و راجیتر هست و عطف ارجلکم واقعا بالای فغسلو می شدن و باید شما پاهایتون رو بشویید و از لحاظ عقلی و طبی و اینها پا باید شسته شود. خب پا در زمین از همه چیز بیشتر هست. و این کنتم جنوبن، و اگر شما باشید جنوب، فتطهروا، پس باید که پاک بکنید. خب اگر شما جنوب باشید پس باید پاک بکنید که هدف از پاکی و غسل کردن است. و این کنتم مرضا، اگر شما مریض باشید، او علی سفر، یا به سفری باشید، او جاء احد منکم من الغایط، یا آمده باشد یکی از شما را غائط، او لامستم النساء، یا مساس کرده باشید زنان را، فلم تجدوا ماء، پس شما نیافتید آب را، فتیمموا صعیدا طیبا، پس شما باید که تیمم بکنید. آب را پیدا نمی کنید، جنوب هستید، تیمم بکنید به خاکی که طیب و پاک هست. فامسحوا بوجوهکم، ببین فامسحوا بوجوهکم ایدیکم، اون ایدیکم رو ببینید که باز امو قاعده، یعنی سین وقتی فتحه گرفته، این دوتا رو ببین هر دوش زیر گرفته این شکلی. پس شما باید با خاک پاک مسح بکنید بر روحایتان و دستانتان. این آسان‌ترین شکلش از وقتی شما 40 فرسخ از آب فاصله داشتید، آب را به دست آورده نمیتونستید، الله متعال آسان گرفتن. ما یرید الله لیجعل علیکم، اراده ندارد الله متعال که بگرداند بر شما من حرج، هیچ حرج و سختی، ولکن یرید، ولیکن اراده دارد لیطهرکم، تا پاک بسازد شما را، ولیتم نعمته، و تا تمام بکند نعمتش را، علیکم بر شما، لعلکم تشکرون،
تا شما شکرگزاری بکنید. و ذکروا نعمت الله علیکم، و یاد بکنید نعمت الله متعال را بر شما، و میثاقش الذی وثقکم به اذا قلتم، و همان میثاقی که با شما پیوست داد اون را وقتی گفتید سمیعنا شنیدیم و اطعنا اطاعت کردیم. واتقوا الله، پرهیزگاری بکنید الله را. ان الله علیم بذات الصدور، الله همان دانایی هست به سینه ها و قلب هایتون. یا ایها الذین آمنوا، ای کسانی که ایمان آورده اید، کونوا باشید قوامین لله، برپادارندگان برای الله، شهداء بالقسط، گواهان به عدالت، ولا یجرمنکم شنآن قوم علی الا تعدلوا، و شما را ولا یجرمنکم، و شما را وادار نکند شنآن قوم، دشمنی با قومی، بر اینکه تعادل نکنید، اعتدال و برابری را زیر پا بگذارید به سبب دشمنی با قومی. اعدلوا، عدالت بکنید، هو اقرب للتقوی، قریب ترین چیز برای تقوا عدالت و پرهیزگاری هست. اینجا وقتی گفته شده که شما عدالت بکنید و عدالت برای پرهیزگاری قریب هست، عدالت فردی، عدالت خانوادگی، اجتماعی، حکومتی، تمامش باید عدالت باشه. واتقوا الله ان الله خبیر بما تعملون، الله متعال خبردار است با آنچه که عمل میکنید. وعد الله، وعده داده است الله الذین آمنوا، کسانی را که ایمان آورده اند و عمل الصالحات و عمل صالح انجام دادند، لهم مغفرتون، برای ایشان مغفرت و بخشش هست، و اجر عظیم، و اجر بسیار بسیار عظیم و بزرگ. والذین کفروا، و اما کسانی که کفر کردن و کذبوا و تکذیب کردن به آیاتنا، اولئک اصحاب الجحیم، با آیات ما دروغ شمردن، آنها صاحبان جهیم هستند، دوزخ. یا ایها الذین آمنوا، ای کسانی که ایمان آورده اید، اذکروا نعمت الله علیکم، یاد بکنید نعمت الله را بر خودتان. اذ هم قوم ان یبسطوا الیکم، زمانی که هم و غم داشتند قومی که یبسطوا بگشایند به سوی شما، ایدیهم دستانشان را، فکف ایدیهم عنکم، پس باز داشتند دستهایشان را از شما. الله متعال باز داشت دستهایشان را، و یعنی همان اهدافی که بالای شما داشتند و میخواستند به شما قصد بکنند. واتقوا الله، و پرهیز بکنید الله را، و علی الله، و تحقیق به الله متعال، و تنها به الله متعال فلیتوکل، توکل میکنند مؤمنون، مؤمنان واقعی. پس باید شما هم تنها و تنها به الله متعال توکل کنید. سبحان ربک رب العزة عما یصفون، و سلام علی المرسلین، الحمد لله رب العالمین.